سلام عشان جان، سلام، چطوری؟ خوبی؟ خوبی؟ مرسی. قربانتم. هر موقع مهدی اومد به من بگم من صحبتامو قطع کنم، چون قبل به من اومده بود اون صحبتشو بکنی، بعد من نه، ادامه اشکال حرف نداره. کنم. بعد از تو اگه اومد دوباره بعد از تو میارمش. بگو. آره، این هم داشتیم بچه ها صحبت میکنیم، آریا، من داشت گفتم که من گفتم جنین خودآگاه نیستش و اینا، مثلا میگن بچه انسان تا مثل 3 سالگی هنوز به طور کامل خودآگاهی نداره، درسته؟ درسته. بعد آره، بعد آریا پرسید که فقط مسئله خودآگاهی نیست، یعنی میگه بچه 3 سالگی رو آدم حق داره مثلا هر کاری بکنه چون خودآگاه نیست؟ خوبه واقعا یه نه، کلمه یاد گرفتی. خب نه، من اینو نگفتم، مثلا من منظورم این بود که وقتی داریم انداز فایده گرایی ببخشید واسه حرف زدم، وقتی داریم انداز فایده گرایی صحبت میکنیم، به نظر من اینجوریه که تو بچه 3 ساله رو وقتی مثلا یه بخوای کاری بکنی، مثلا بخوای بکشیش، مثلا اگه داریم حرفو میزنیم، خب این جدا حالا خودش خودآگاه نیست، یه بحث، تو داری یه آسیبی وارد میکنی به یه سری آدم دیگه، یعنی پدر مادر داره، ولی خب اون جنین نبودنش برای خودش هم حتی فایدهش بیشتره تا وقتی بچه کسی نمیخوادش، یا مثلا مشکل داره از لحاظ جسمی، یا پدر مادرش خودشون صلاحیت بچه بزرگ کردن ندارن. این از لحاظ بخوایم فایده نگاه کنیم، حتی برای خودمون بچه هم اینه که سخت جنین انجام بشه. نظر تو چیه؟ ببین، دو تا چیز برامون مهمه. خب وقتی که در نظر میگیریم که از لحاظ سودگرایی یا فایده گرایی، وقتی که به یک موجودی اگه ما بخوایم آسیبی ببینیم، باید خودش رو در نظر بگیریم و بقیه رو در نظر بگیریم. خب یک جنین خودش که لازم نیست در نظر بگیریم، برای که خودآگاه نیست. بقیه هم مثلا مادر پدرش، کسی که حاضر سخت جنین بکنه، هیچ اون احساسی رو که به یه بچه که به دنیا آمده رو ندارن. خب بعضی میگن اگه خودآگاهی برات مطرحه، خب یه بچه 1 ساله، یک بچه 2 ساله هم خودآگاه نیست، بچه که به دنیا آمده. خب بله، ولی اون موقع پدر مادرش برای ما مطرحن، بقیه جامعه برای ما مطرحه، یعنی از لحاظ شک و اذیت و آزاری که به مادر و پدر و همه جامعه میشه که یه بچه به دنیا آمده رو ما بخوایم کاری باش بکنی. حالا من نمیخوام بگم که چی، برای که یوتیوب ممکنه حساسیت داشته باشه، ولی خودتون میدونین اصلا اون از لحاظ آسیب اگه بخوایم محاسبه بکنیم، چیز خیلی کم چیزی وجود داره که کسی رو بیشتر از این ناراحت بکنه. میگم زمشه، یعنی باید بقیه رو هم در نظر بگیریم، فقط نمیتونیم خود بچه رو در نظر بگیریم. آره دیگه، یه جوری میشه اصلا ربطش شد به همون قضیه داستان مثلا گیاهخواری و گوشتخواری که مثلا چند بار صحبت کردیم اینجا در موردش، اینکه خب مثلا حیوانی که خودآگاه نیست، مثلا ما کاری که میتونیم بکنیم که مثلا یه سری حیوانا که وقتی بچهشون پیششونه ازشون میگیره مثلا درد و رنج، مثلا ناراحت میشن یا احساسی دارن، خب هیچ وقت اون کار نمیکنیم، ولی مثلا سعی میکنیم که ولی برای کشتنش مثلا کم دردترین و کم زشترین راه بدون درد، یعنی اتفاق. البته این کارو میکنیم ولی نباید بکنیم. یعنی مثلا چیزی که تو آره، میگی، مثلا ما میگیم کشتن یک گاو، اگه بشه یک گاو کش بدون درد، بدون زجر، بدون درد، این اشکالی نداره، به اینکه گاو خودآگاه نیست. خب یعنی از خودش آگاهی نداره. ولی مثلا وقتی یه بچه گاو از خود گاو داره، مادر گاو داره جدا میکنن، درسته که مادر گاو خودآگاه نیست، ولی از بچه خودش آگاهه، و این باید مثلا نظر من غیر قانونی باشه که یه بچه یک گاو از مادرش جدا کرده، برای که اذیت و آزاری که به اون مادر میشه از خیلی شدید. یعنی کشتن یک مادر گاو بدون اذیت و آزار نباید اشکالی داشته باشه، به نظر من نباید غیر قانونی باشه، ولی جدا کردن یک بچه گاو از مادرش به خاطر اذیت و آزاری که به مادر میشه، این باید غیر قانونی باشه، چون حتی اگه از خودش هم آگاهی نداشته باشه، بچهش از وجود بچهش آگاهی داره و میدونیم که این باعث اذیت آزار گاو میشه. آره دیگه، میشه همین رو بچه انسان هم گفت دیگه، وقتی که یه بچه مثلا 2 سالشه 1 سالشه، گرفتن اون از پدر مادرش باعث ناراحتی حداقل 2 نفر آدم میشه، مثلا شاید آدمای بیشتری هم باشه، ولی وقتی پدر مادرش هم به نفعشونه که، یعنی خودشون ترجیح میدن که بچه‌ای که داره به دنیا میاد و سخت کنن، به نظرم حق باید داشته باشن. درست. من شقایق فکر کنم متوجه نمیشه من از خودآگاهی منظورم شد. میگه که شقایق میگه داعش هم همینجوری فکر میکنه، چون اونها هم خودشون رو خودآگاه میدونن. خب ببین، داعش خودآگاه خودآگاه هست. من نمیدونم منظور چیه. شقایق، این از لحاظ ما، اینکه هر کسی، این یه نظر نیست، این یه واقعیته. خب که یک جنین خودآگاه نیست، اینکه ما حالا
کی چی فکر میکنه رو ما که در نظر نمیگیریم، ما از نظر علمی داریم صحبت میکنیم که چه چیزی خودآگاه است چه چیزی خودآگاه نیست. فکر کنم آرمین بعد ببخشید تعریف کو یه تعریفی بکنه کانشسنس رو. فکر کنم منظورش اینه که مثلا خودآگاه فکر میکنه، فکر کنم منظورش اینه که فکر میکنه مثلا کسی که آگاهه یا مثلا میدونه، یه ذره این تعریف کنی فکر کنم بهتر باشه. البته من ما نباید بگیم خودآگاه، باید بگیم خیشتن آگاه. ببینید از نظر فارسی مشکل داریم، برای اینکه یه چیزی به اسم کانشسنس هست، یه چیزی دیگه به اسم سلف اورننس هست. ما همش فکر میکنیم سلف اورننس ترجمه فارسیش میشه خودآگاه، چون خیلی شباهت داره. سلف اورننس خودآگاه، در صورتی که اشتباهه. تو فارسی متاسفانه نمیدونم چرا این کلمه رو استفاده کردن، ولی وقتی میگیم خودآگاهی داریم درباره کانشسنس صحبت میکنیم. من منظورم سلف اورننس. سلف اورننس میخوایم ترجمهش به فارسی بکنیم، چون خودآگاهو کردن کانشسنس مجبور شدن یه کلمه دیگه پیدا کنن برای سلف اورننس، خیشتن آگاهی رو استفاده کردن. خب یعنی من تا حالا داشتم صحبت میکردم، منظورم تا حالا خیشتن آگاهی بود نه خودآگاهی. اینا حواسم باید باشه. یعنی کانشسنس میشه که یک موجودی که قابلیت درک از وجود دنیای خارجی رو داره. خب که اینا خیلی حیوانا دارن. خیشتن آگاهی یا سلف اورننس یه چیز خیلی کمیابی هست توی حیوانات. یعنی کانشسنس فقط کافیه یک حیوان مثل یک گربه، یک سگ، یک گاو کانشسنس رو داره، یعنی میتونه ببینه، آگاه هست از وجود دنیای خارجی و اینجور چیزا، ولی خیشتن آگاهی نداره، یعنی هیچ درکی از وجود خودش نداره، هویت نداره. یعنی مثلا یک گربه نداره خیشتن آگاهی، معنیش اینه که یک گربه نمیدونه خودش وجود داره، میدونه دمش وجود داره، میدونه بچهش وجود داره، میدونه غذایی که داره میذاریم جلوش وجود داره، میدونه درد وجود داره، میدونه مزه غذا وجود داره، میدونه ما و صاحبش میدونه وجود داره، ولی هیچ هویتی نداره، هیچ درکی از یه چیزی مثل من نداره. میدونی تنها حیواناتی رو که ما دیدیم که خیشتن آگاهی دارن انسان، فیل، شیمپانزی، دلفین، نهنگ و یه سری کلاغای هستن. خیلی کلام بقیه اکتاپوس هم یه ذره یه چیزی شبیه خودآگاهی دارن، یه چیزی من خوندم اون سری. من نشیدم اینو، چه جالب. میشه اینو چیز کرد؟ میشه اینجوری هم گفت که مثلا یه ویژگیش اینه که بشه آینده های مختلفی واسه خود آدم تصور کنه، مثلا اینم یه ویژگیش باشه، مثلا گربه نمیتونه این کار رو بکنه. بله نه اصلا به نظر میرسه اینو ما نمیدونیم، امکان داره که اصلا کاربرد خیشتن آگاهی تصور آینده است. خب خیشتن آگاهی از وجود تکاملی ممکنه برای این به وجود اومده که تو خود تو اول باید خود تو باید بتونی یک مفهومی از خود داشته باشی که بعد بتونی خودتو تو آینده تصور کنی که بتونی بیای نقشه کشی طولانی بکنی. خب برای اینکه تو بتونی تو ببین، ما اگه مثلا آگاهی از خود نداشتیم، امیالمون فقط برای ارضای امیالمون رو فقط برای حال انجام میدادیم. خب ما برای اینکه بتونیم امیال حالمون رو قربانی بکنیم برای رضایت تو آینده، ما باید خودمون رو با اون من یک درکی دارم از هویتم به اسم آرمین. خب من میگم آرمین منم. خب بعد من خودم، من چون آگاه هستم از وجود آرمین، میتونم تصور بکنم وجود آرمین رو تو آینده. خب و چون یه توهم دارم که این آرمین الان با اون آرمین مثلا 10 سال دیگه یکیه، خوشحالی اون آرمین توی 10 سال دیگه برای من مهم میشه. خب یعنی اگه من اون آگاهی نداشتم از اون آرمین آینده، هیچ وقت برام مهم نبود که اون چی بلایی سرش میومده، خوشحال میشه نمیشه، تمام تصمیمام بر اساس آرمین امروز میبود. خب ولی چون یه آگاهی دارم از وجود آرمین 10 سال دیگه، الان دیگه برام مهم میشه که اون چه بلایی سرش میاد، خوشحال ناراحته. بر همین نقشه به جای اینکه بکشم فقط برای حال، نقشه های طولانی مدت میکشم که حتی اونم برام که هم خودم امروز خوش، یعنی ممکنه اگه دارم درس میخونم تو مدرسه، به جای اینکه برم مثلا بازی کنم، به خاطر اینکه میگم اون بدبخت نشه یه موقع، خب یعنی اون یه موقع مثلا بی خانمان نشه. خب برای همین نقشه هم طولانی مدت تر میشه. یعنی خیشتن آگاهی احتمال داره که کاربردش این بوده که تو یک انسان مثلا طولانی مدت فکر کنه. آره دیگه، مثلا چند تا آینده رو تصور کنی، بهترینش رو انتخاب کنی که سعی کنی به اون مسیر بری. مثلا بعد من یه چیزی هم میخوندم، حالا نمیدونم آخرین نکته بگو برای اینکه گلن و قاسم و آرمان هم منتظره. این هم من یه جا خوندم، نمیدونم درسته یا نه، میگن که احتمال داره که یه وجودی، یه دلیلی که این به وجود اومده اینه که
همون یه جوری به چیز ربطش داده بود، به اون توهم اختیار، که تو فکر کنی که چند تا آینده مختلف هست که ممکنه که میتونی به اینا برسی، با اینکه اگه از اول میدونستی که یه دونه است تو هم اختیاری نداری، اصلا ممکن بود که بقا پیدا نکنی. ولی این نه فکر نمی کنم، چون توهم و اختیار رو حیوانای دیگه هم دارن به نظر میرسه، حیوانایی که نه بحث خیشتن آگاهی حیوان ندارن. رو نمیگم، کلا دارم میگم، یعنی کلا دارم مثلا اینجوری تو میتونی چند تا آینده رو تصور کنی، فکر کنی که میتونی به همش داشته باشی، ولی اگه یه دونه باشه ممکنه که خیلی مشکل بشه. حالا اینا هیچی، آرمی مثلا اومدم بالا یه چیز دیگه ازت بپرسم، ولی الان چون بچه‌ها وایسادن میخوای من نگهداری بچه‌ها صحبت کنن اگه وقت شد، چون مثلا هی صحبت شد راجع به این باشه، کتاب یه دور وقتش میرم، خوب یه دور شد. میرم سراغ همه، همینجا باش دوباره برمیگردم بهت. باشه، یادت نره. نه یادم نه، مرسی، فعلا فعلا خلاص. خدا.